این دو خواهر تاجیک طرز زندگی مختلف اختیار کردند. یکی دنیوی است و دیگر روزگاری خود را بر پایه شریعت اسلامی پیش میبرد. پروانه جنیدوی 28 ساله مسلمان محافظه‌کار بوده، از سالهای تحصیل در مکتب میانه در پی طاعت و عبادت و پیگیری ارکان اسلام است. پدر و مادر من وقتی که من به دانشگاه داخل شدم، به دانشگاه اسلامی ضدیت نکردند. یعنی آنها میدونستند که من به کدام راه رفته ایستادم. یعنی بعد از خواندن اونجا، بعد از خواندن دانشگاه اسلامی، حتما من سطر میپوشیدم، من میخوندم، من درک میکردم اسلام رو. در اسلام فرض است حجاب پوشیدن زن و آنها ممنوعیت نکردند. مثلا خواهر من، مادر من دیگر این طور مثل من نمیپوشند، من دیگر طور میپوشم. آنها ضدیت نکردند و شوهرم نیز یعنی در عقیده خودم هست. خواهر بزرگی پروانه سروناز 33 ساله هم میگوید که مسلمان است، ولی هیچگاه در فکر طرز زندگی اسلامی نبوده است. من هیچ وقت فکر آن را نمیکردم که من رومال پوشم یا که خیلی طرز حیاتی مذهبی برم. هیچ وقت خیلی فکر نداشتم. بعد اویلای منم، شوهر منم آدمی یعنی با قوم صبرمنی هست. پروانه میخواهد دخترش مریم 5 ساله را تعلیم اسلامی دهد تا او نیز بر پایه شریعت زندگی کند. ولی سالهای اخیر پیشبرد چنین طرز زندگی دشوارتر شده است. حکومت تاجیکستان مسجدهای بیرون از نظارت دولت را بسته، فعالیت‌های سیاسی دینی را ممنوع اعلام کرد. بر علاوه مقامات پوشیدن لباس دینی به مانند حجاب را در مکتب‌ها و اداره‌های دولتی محدود کردند. هر کس اندیشه و وی خودش را دارد، راه خودش را دارد، چی طرز پوشد، چی پوشد، چی کار کند. من فکر نمی‌کنم که باید یعنی یگان ممنوعیت باشد در این راه. ولی سرویناز آرزو دارد که پسر 8 ساله‌اش مسرور ورزشگری خوب شود. در برابر آن که سرویناز از حامیان طرز زندگی دنیوی می باشد، او به انتخاب خواهرش پروانه احترام دارد. من فکر میکنم که هر یک آدم اندیویدوال است. یعنی هر کس فکر خودش را دارد، هر کس اندیشه و پرینسیپ خود را در زندگی دارد. یعنی آدم را مجبور کردن نمیشود یگان وقت که تو خیز این کار کن یا که وای کار کن. به هر حال دو خواهر در کشور به سر میبرند که حکومت خودکامه‌اش نظام دولتداری دنیوی را پیش گرفته سعی دارد از افراطی شوی جوانان جلوگیری کند. صدها جوان تاجیک به گروه دولت اسلامی پیوسته به جنگ‌های سوریه و عراق رفتند. البته این گروه‌هایی که تشکیل شدند در چندین سال‌های اخیر یعنی جنگ میکنند و خود را اسلامی میگویند. البته آنها فکر نمیکنم که آنها از اسلامند. یعنی سرویناز هم به این نظر است که نقش پدر و مادر در تربیت فرزندان و از جمله راهنمایی درست در انتخاب اصول زندگی بزرگ است. من راضی که هستن حاضر گروه‌هایی که اسلام را با دیگر اینترپرتاسیا میکنن، دیگر خیلی اینترپرتاسیا میکنن و بسیار جوانا با این گروه‌ها باوری کرده داخل میشوند و یعنی زندگیشان را از دست میدن، حیف میشوند. این رو من میفهمم و من فکر میکنم که از پدر و مادر وابسته کلان دارد که با فرزند بسیارتر گپ زنن، بسیارتر آموزن، بسیارتر در مکتب‌ها، در دانشگاه‌ها این گپ‌ها رو هم میزنن. همین طریق دو خواهر طرز زندگی گوناگون را انتخاب کردند، ولی در اعتقاد و احترام آزادی انتخاب متحدند.